سلام دوستای گلم، خیلی ها پیام دادید گفتین که طرز ساخت پره توربین بادی رو توضیح بدم و چیز درست حسابی در بیاد. ما اومدیم ببینید از ورقای 2 میل استفاده کردم. خب 2 تا پشت این زدم، توریه زدم، 2 تا هم حالت استیل به جلوی این زدم. اینم حالت خامشه، ببینید اینم خامشه. 2 تا جلو، 2 تا پشت، مثلا هم فلزیا، 2 تا هم استیل قسمت جلوی پره ها میخواد. بعد این الیاف سوزنی هم خریداری کردم، زدم رو کفش. بعد چسب پروکسی رو گرفتیم که با هاردنر قاطی میشه و مالیده میشه با مسواکی یا هر چیز دم دستتون با فرچه زده میشه کف این توریه. این توریه هم همون توریه هستش که سپرسازا استفاده میکنن. ببینید سپرسازا استفاده میکنن. اینو به شکل قالب در آوردیم. خب الان ببینید یه حالت هلالی هم داریم. ببینید الان خب این هلالیه نباید باشه. وقتی که چسب رو میزنید بخوابونید کف هر جای زمین، جایی که این صاف وایسه، یا وزنم روش بندازید. وقتی چسب خوردش محکم شد این حالت خودشو، صافی خودشو داشته باشه، در جریان باشه که این باید صاف باشه. و من الان اومدم یکیشو نگاه کنید، از داخل چسب زدم، از داخلش چسب زدم و یکیشم از بیرونش چسب زدم که برای شما توضیح بدم. این همین یه دونه کفاف اینو نمیده. ما با یه دونه توری الان زدیم، یه توری دیگه هم میندازیم روش، باز چسب پشتش هم همینطور، تا ببینیم استحکام این پره در چه وضعیه. دیگه کج نمیشه. اگه کج نشد خب دیگه پس کافیه. اگه کج شد حتما باز از چسب و این الیاف سوزنی استفاده کنید و استحکامش رو بالا ببرید. بعضیا گفتن که از لوله پولیکا استفاده کردن و بعد چند وقت باد زده شکستتش. ببینید من الان یه دونه برای نمونه داشتم و اومدم توری چیز چسبوندم بهش که دم دستتون بیشتره. توری مال پنجره رو زدم بهش، کفش هم نگاه کنیم. من الان جلوی نور بگیرم، ببینید چسب خورده است. این چسب باعث شده استحکام این لوله پولیکا بالا بره. الان اینجا رو نگاه کنید راحت این کج میشه، ولی این قسمت رو نگاه کنید ببینید به هیچ عنوان کج شدن نداره. چرا؟ این چسب که وقتی خشک میشه اگه رو زمینم بریزید میبینید کلنگ بزنید بهش، کلنگ بهش کارساز نیست. چسب که پروکسی باشه، حالا هر شرکتی باشه. من مال شرکت رزین مارت استفاده میکنم، خریدم هم ازش راضی هم هستم. شما میتونین تو تروب بخرید. من تروب خریداری میکنم. حتی این الیافا هم از اونجا خریدم، به وقتش به دستم رسیده. و شما میتونین همین پولیکا رو کیفیت بدین بهش، بعد ازش پره درست در بیارین. پولیکای خالی که همینجوری جلوی نه بادی نه بوران هیچ کدوم دووم نداره، حتی جلوی نور خورشید هم خب ضعیف میشه بعد چند وقت. دوستان توجه کنن که حتما از چسب برای روکش این استفاده کنن که این استحکام پیدا کنه. وقتی هم که تموم شد حتما بهتون نشون میدم. بعد این باید حالا باید برش بخوره که به شکل خود پره واقعی در بیاد. وقتی هم که چسبونی میتونه اضافه های اینم ببرین که یه پره درست تمیز در بیارین یا قالب در بیارین که قشنگ پره واقعی ازش در بیاد. دوستتون دارم. فعلا خدا.